آدمی واقعا خلاقه که یاد گرفته باشه و بلد باشه که چطور خلاقانه زندگی کنه. آدمی از نظر من خلاقه که زندگیش رو از تکرار نجات بده. به کورنر شیرین صمدی خوش اومدی. شیرین صمدی، مجری تلویزیون سابق، برنامه‌ساز فعلی، پادکستر. میگفتم شیرین تو وارد یک فضای جدید بشو که هم خودت کیف کنی، هم بتونی این لذت رو به بیننده بدی که بیننده با یک چیز دیگری مواجه بشه. کسی که از اصفهان با تئاتر کار خودش رو شروع کرده، به تلویزیون رفته، پاش به روی استیج‌های برنامه‌های زنده باز شده، سراغ برنامه‌سازی تلویزیونی رفته و الان که سال‌هاست از تلویزیون بیرون اومده، داره برای خودش برنامه میسازه. یعنی کاراکترم این شکلی هستش که اصلا شبیه خودم زندگی کنم. با اینکه توبیخ هم زیاد شدم، یعنی من یادمه که برای تهیه کننده ها نامه میومد از بالا که به مجری بگویید نخندن. توی این گفتگو با شیرین در مورد خلاقیت، تعریفش از خود خلاقیت، زندگی کردن، تو بتونی ساده ترین چیزها رو به شیوه متفاوت و با ارزش نمایش بدی. کنجکاوی، ماجراجویی. اگر آدم خلاقی باشم فکر میکنم خلاقیتم و مدیون تجربه گراییم هست. و خیلی خیلی موضوعات دیگه گپ زدیم. آدم ها دارن آنچه که نیستن رو به نمایش میذارن. به نظر من این خیلی کار سخت. اگر به این موضوعات علاقه‌مند هستید با من و شیرین صمدی همراه باشید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی. اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. خیلی خلاقیت ماجرای مهمیه در تمام زندگی. یعنی من وقتی به خلاقیت فکر میکنم به این ماجرا میرسم که اصولاً آدم‌هایی در زندگیشون موفق هستن که آدم‌های خلاقی هستن. در رابطه، در کار، در عشق ورزیدن، در دوست داشتن و دوست داشته شدن و همه جوانب زندگی. حالا اختصاصی ما داریم درباره کار و شغلمون صحبت میکنیم که خلاقیت کجای این ماجراست. وقتی که تو بتونی وارد یک اتفاق روتین بشی ولی هر روز یک آفرینش جدید در اون کار داشته باشی، از نظر من تو آدم خلاقی هستی. به عنوان مثال وقتی که همه خانم‌ها وقتی که مجری پخش زنده هستن، حالا اون زمانی که من اجرا می‌کردم، الان اوضاع مقدار بهتر شده، ماجرا این بود که همه خانم‌ها فکر می‌کردن که حتما باید اینجوری باشن و یک صدا سازی ویژه‌ای داشته باشن و حتما باید جدی باشن و من نشستم فکر کردم که خب من شیرین صمدی چی کار میتونم بکنم که هم وارد یک فضای جدیدی بشم برای خودم، چون من خیلی زیاد اهل به چالش کشیدن خودم هستم. گفتم شیرین تو وارد یک فضای جدید بشو که هم خودت کیف کنی، هم بتونی این لذت رو به بیننده بدی که بیننده با یک چیز دیگری مواجه بشه. گفتم خب من خودمم، من همین خودم رو میبرم توی پخش زنده تلویزیونی، اصلا همین خودم رو میبرم روی استیج. حالا استیج خب راحت تره چون پخش زنده به هر حال یک محدودیت هایی درش وجود داره دیگه. تو به من بگو که منو با چی میشناسی؟ یعنی وقتی میگن شیرین صمدی چه چیزی به ذهنت میرسه؟ انرژی و هیجان زیاده. انرژی، هیجان، خنده. خنده. یعنی گفتم که خیلی خب من اگر خندم گرفت جلوی خندمو نمیگیرم توی پخش زنده، یا همون انرژی و هیجان رو میبرم. برای من مهم نیست که آدم‌ها بگن که این چرا اینجوری میکنه، این چرا خانوم نیست، این چرا این شکلی. همین بعد دارید در مورد یه بازه زمانی هم صحبت میکنین که هیچ کس این رو نداشت. آره. و همه توی یه چارچوب کادر شده دقیق می اومدن. بعد تکراری هم بود دیگه، تنها چیزی بود یکیشون رنگی بود اون یکی نه. با همون لباس. خوشحالم که اینو میشتم واقعا، چون خیلی برام لذت بخشه این که این شکلی دیده شده از نظر تو. و من به نظرم این خلاقیت در اجرا رو بردم، این که خودم باشم، این که اگر قراره بخندم، حالا با اینکه توبیخ هم زیاد شدم، یعنی من یادمه که برای تهیه کننده ها نامه میومد از بالا که به مجری بگویید نخندن. چرا خب نخنده؟ خب خنده دار بوده ماجرا دیگه، نه اینکه خنده رهای ها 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 ها، نه، اینکه واقعا تو خندان باشی، تو مهر بورزی. و یک چیز دیگه که خیلی مثلا برام مهم بود این بود که لباسای خلاقانه بپوشم. یعنی از اون نوع پوشش مانتو. یه دوره دامن هم حتی داشتی.
یعنی من خیلی تلاش کردم که بتونم تو پخش زنده تلویزیون دامن بپوشم. خیلی داریم در مورد مسئله ساده‌ای صحبت میکنیم ولی واقعاً جریان ساده‌ای نبود. یعنی من خیلی سختی کشیدم تا بتونم توی تلویزیون دامن بپوشم، لباس ایرانی بپوشم، یعنی بتونم مثلا سوزندوزی بلوچ بپوشم. خیلی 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 سخت بود که بتونم اینو جا بندازم. ولی وقتی ریاکشن‌ها رو میدیدم کیف میکردم، یعنی به خودم میگفتم که آفرین برو جلو، همینه. چه چیزی داشت تشویقت میکرد که اینقدر مدل خودت باشی، نری تو اون دستورالعمل‌ها و چارچوبا؟ ببین کلاً کاراکترم که این شکلی هست. درسته. یعنی کاراکترم این شکلی هستش که اصلاً شبیه خودم زندگی کنم، نه اینکه فقط آنچه که دستورالعمل خودمه، نه، یعنی من چیزای خوب رو از دیگران میگیرم، آنچه که قراره یاد بگیرم رو یاد میگیرم، هیچ حالت دافعی نسبت بهش ندارم، ولی تمام تلاشم در زندگی این بوده که شبیه خودم زندگی بکنم، آنچه که خودم دوست دارم رو زندگی بکنم و غیر از اون چیزی رو به نمایش نذارم. چون به نظرم خیلی کارت سخت میشه اگه بخوای آنچه که نیستی رو به نمایش بذاری. خیلی برعکس این که خیلی من میبینم که الان تو اینستاگرام یا جاهای مختلف آدم‌ها دارن آنچه که نیستن رو به نمایش میذارن، به نظر من این خیلی کار سختیه. برای که یه روز که خودشون میشن واو همه چی میپاشه به همه چیز از هم اصلا گسسته میشه. ولی تو وقتی که خودت باشی و خودت رو اگر قرار جایی به نمایش بذاری، حالا تو شغل ما به نمایش بذاری، هم خودت راحت تری، هم وجدانت آسوده است، هم آدم‌ها بیشتر با تو ارتباط برقرار میکنن و بیشتر دوستت دارن. و این خیلی نکته مهمیه، اینکه آدم‌ها اگر قرار تو رو دوست داشته باشن خودت رو دوست داشته باشن. میتونیم ما اینطوری بگیم که این ویژه شدن خروجیایی که از سمت تو داشتیم میدیدیم به واسطه این بوده که کامل خودت بودی. آره. اگر داریم میگیم خلاقیت، حتی میشه گفت خلاقیت این بوده که خودت بودی، نرفتی آره. هی نقابای مختلف بزنی. خیلی مهمه. این تو وقتی من فکر میکنم که خلاقیت همیشه از ساده ترین امکانها به وجود میاد. قبل اینکه بخوای اینو ادامه بدی، بگی که خلاقیت چجوری داره به وجود میاد و ساخته میشه و بهتر میشه، دوست دارم بدونم اصلا چه تعریفی برات داره، چون داری میگی که تو همه زندگی هست، تو همه ابعاد هست. وقتی که به خلاقیت فکر میکنم، میدونیم حسین، من همیشه فکر میکنم که آدمی واقعا خلاقه که یاد گرفته باشه و بلد باشه که چطور خلاقانه زندگی کنه. آدمی از نظر من خلاقه که زندگیش رو از تکرار نجات بده. میدونی؟ یعنی خلاقانه زیستن رو داری میگی که به دور شدن از اون روتین هایی. آره، یعنی آدمی که صبح از خواب بیدار میشه و با آن چیزهای ساده‌ای که در زندگیش وجود داره خلاقیت به وجود میاره که امروزش مثل دیروزش نباشه، مثل روزهای قبلش نباشه، از نظر من این آدم خلاقه. خلاقیت در رابطه، خلاقیت در عشق، خلاقیت در دوست داشتن، خلاقیت در کار، در همه امور زندگی. اگر تو خلاق باشی اتفاق بهتری میفته. یعنی یه موقع آدم‌هایی که میگن ما درگیر تکرار شدیم، من همیشه بهشون میگم یه خلاقیتی به خرج بده تو زندگیت دیگه. تو خودت برای این کار چیکار میکنی؟ هر کاری که بتونم انجام میدم. مثلا ماجرا اینه که من یاد گرفتم، یک بخشش مربوط به کاراکترمه و یک بخشی هم پرورش دادم اینو در خودم، که از چیزهای ساده لذت میبرم. به معنای واقعی از چیزهای ساده لذت میبرم و این اصلاً نمایشی نیست. نمیدونم پرفکت دیز رو دیدی؟ نه. حتما ببین. کره که آره خیلی فیلم جذابیه. یک جایی هست، یعنی یک سکانسی هست که تکرار شونده است در این فیلم. خیلی از سکانس ها تکرار میشن، حالا به شیوه های مختلف. این آدم هر روز صبح که از خونه میاد بیرون، روزو که نگاه میکنه عشق میکنه. بعد هر روز میره. ببین شاید مثلا آدم ها بشنون فکر کنن شعاره ها، ولی واقعا شعار نیست. یعنی این آدمه میره هر روز عکاسی میکنه از
شاخه های درخت‌ها و این تلالو نوری که داره به شاخه ها و برگای درخت‌ها میخوره و عشق میکنه. من دقیقاً این شکلیم. یعنی دقیقاً این شکلیم. یعنی یه روز از خواب بیدار میشم، هر روز که از خواب بیدار میشم پنجره رو میکنم که این برگه امروز اینجوریش، ای پیمان درختش، ای پیمان ابرو اینجوری، ای پیمان ابرو. که پیمان یه موقعی چون من یک پیشینه بسیار بی انضباطی و شلختگی در وجودم دارم، سعی کردم که خیلی الان منظم تر باشم چون پیمان خیلی منظمه. پیمان میگه که شیرین مثلا اگر که این لیوان اینجا باشه چای خورده باشه یادش میره برداره بذاره تو آشپزخونه و نمیبینتش اصلا، ولی داریم توی مسیر میریم اگه یه ابری انقدر مثلا شکلش تغییر کنه شیرین میبینه. خب یا اینکه مثلا تو غذا میپزی، با خلاقیت غذا بپز، خلاق غذا بپز. ببین تو میتونی این گردو رو اینجوری همین شکلی که هست بیاری اینجوری بذاری رو میز، بگی بیا شیرین گردو برات آوردم. میتونی این گردو رو بذاری رو اینجا این شکلی قشنگ این شکلی بچینی، یه دونه گلم بذاری اینجا، کنارش هم نمیدونم یه چیچی بذاری، بعد این به این خوشگلی چوبی رو برداری بیاری اینجا بذاری، بگی این گردو رو برای تو آوردم. این از نظر من خلاقیت. یعنی میتونیم بگیم که تو برای اینکه دوچار اون رخوت روزانه نشی، روی تکرار نیفتی، حتی ممکنه کارا رو عوض نکرده باشی، آفرین. ولی هر روز داری مشتاقانه نگاه، شنیدن، تجربه کردن، زندگی کردن رو داری زندگی میکنی. آفرین. چون متوجه شدی که یه بخشی از این خلق کردنه به واسطه اون ماجرا داره میاد. ببین خلاقیت یعنی آفرینش دیگه، آفرینش یک چیز جدید، یک ماجرای جدید، درسته. یک ارزش جدید. تو وقتی توانایی خلق و آفرینش یک ارزش جدید رو داشته باشی این میشه خلاقیت. ببین ما هر روز داریم غذا میپزیم میخوریم دیگه. درسته. من هر روز دارم غذا میپزم، حالا مثلا بعضی روزام نمیپزم. هر روز با عشق دارم غذا میپزم. هر روز غذا رو دیزاین میکنم. ما خودمون 2 نفری هستیم تو خونه با پیمان دیگه، ولی من خیلی خیلی کم پیش میاد که بدون دیزاین غذا رو مثلا بیارم بذارم سر میز. شده یه دونه برگ مثلا نعنا هم بذارم این کارو میکنم. این همین خلاقیته. چی بهت اضافه میکنه؟ یعنی اگه یه روزی این کار رو نکرده باشی چه حس و حالی داری؟ عشق بهم اضافه میکنه. ببین من معتقدم که ما اگر با عشق کار رو انجام ندیم بهتره که اصلا انجامش ندیم. اگه با عشق غذا نمیپزی، اگه با عشق کسی رو نمیبوسی، اگر با عشق واقعا زندگی نمیکنی نکن. چه کاریه؟ یعنی وقتی میره توی وظیفه اصلا کثافتکاری میشه واقعا. میدونی چی میگم؟ ساده ترین حالتش هم غذا پختنه دیگه. من از سر وظیفه باید غذا بخورم، نمیپزم اصلا. چه کاریه؟ بر چی باید این کارو بکنم؟ دوست دارم که یه کاری رو انجام میدم. با عشق یه کاری رو انجام دادن خیلی مهمه. بعد وقتی که بیفتی تو ورطه با عشق کاری رو انجام دادن حالا هی خلاق‌تر میشی. خب بذار اینطوری بهش نگاه کنی. کاری بوده که دوست نداشتی ولی مجبور بودی انجام بدی تو زندگیت؟ آره. تفاوتش حالا جدای از این دوست داشتن و لذت بردن و اینا از ساید خلاقیت دارم میگم تفاوتش با این کارهایی که دوستشون داری و مشغولشون میشی چی بوده؟ خیلی سخته وقتی تو کاری رو دوست نداشته باشی و انجام بدی. چه آدم میتونه از یه چیزی هم که دوست نداره عشق کنه؟ نمیتونه؟ یعنی چی؟ ببین خیلی چیزا انتخاب ما نیستی که مجبوریم یه سری کار رو بکنی. آره. خب برای مثال مثلا چه میدونم من پدرم 3 سال فوت کرده، بعد دادگاه و دردسرا و یه سری مشکلات اینطوری که داشته افتاده گردن من. خب من میتونم هر دفعه که برای اونا دارم قدم برمیدارم هی عصبانی باشم، ناراحت باشم، شاکی باشم که هستم به اندازه، ولی تو فرایندش که میافتم باز سعی میکنم حداقل خوش بگذره بهم تو اون تایمه. همینه دیگه، همینه ماجراش. وقتی من اینطوری صحبت میکنم درباره پدیده ها منظورم این نیست که همه چیز گل و بلبله.
خب منظورم این نیست که وای چقدر زندگی قشنگ است و بیایید از زندگی لذت ببریم و همه چی خوبه. نه، اینطوری نیست. منظورم اینه که تو توانایی آفرینش خوبی داشته باشی وقتی که هیچ چیز حتی خوب نیست. تو خلاقیت رو خیلی پس عمیق تر داری میبینی. آره. یعنی تو ببین مثلا خیلی ساده است. من و پیمان سر یه موضوعی با هم دیگه بحث میکنیم. خب حتی ممکنه دعوا کنیم. درسته. خب نمیتونه هیچ کس بگه که نه ما هرگز دعوا نمیکنیم. نه اصلا این چیزا نیست. دعوا میکنیم. 2 حالت وجود داره. یا ما میتونیم اون دعوا رو ادامه بدیم، قهر کنیم، داستان درست کنیم فلان، یا یه نفر میتونه با خلاقیتش و با خوبیش یا هر 2 نفر تمومش کنن. یعنی یه موقع‌هایی ما با هم دیگه سر یه موضوعی بحث میکنیم، خیلی هم موضوع جدیه، بعد یه دفعه من میپرم پیمانو بوس میکنم و حالا یه بوسی بده دیگه. تموم. یا پیمان برعکس، بابا یه بوسی بده دیگه، حالا تموم شده، خب حالا بریم گردش کنیم. تموم میشه یا آتیش زیر خاکستر میشه؟ نه تموم میشه و آتیش زیر خاکستر نمیشه، چون ما بلدیم با هم دیگه حرف بزنیم. گفتگو کردن، اصل مهم گفتگو کردن درباره زندگی، درباره پدیده های جهان و آنچه که میتونه زندگی رو بهتر بکنه. خب برگردیم به این مسئله که این خلاقیت رو که حالا تو روزمرگی و هر روز و دائم داری تجربه میکنی، چطوری بردی تو فضاکاریه؟ یه بخشش رو گفتی که رفتم سمت این که به جای این که یه کاراکتر نمایشی بسازم خود واقعیم باشم، علایقم آوردم توی کاره، به جای این که بیام از کاره وام بگیرم تو زندگی خودم، هر چیزی که تو خودم و تو وجودم و تو زندگیم داشتم و هی کشوندم سمت کاره. همه چیز رو نه البته ها، نه تا جایی که میتونستی. اگه اونطوری بود همه چیز رو کشوندم جلوی تلویزیون. کاش میشد. آره اگه میشد که خیلی جذاب. آره میشد اون شبکه خصوصی ها که در 70 داشتیم میدیدیم یادش بخیر. چطوری حالا اومدی تو اون بخشا باز دوباره یه نوآوریایی انجام دادی؟ چطوری اومدی به همون چیزایی که از خودت کشونده بودی واردش کرده بودی یه جور دیگه نگاه کردی، اونها رو بهتر کردی؟ ببین یه بار دیگه میگم، یک بخشش مربوط به کاراکتر آدمه که آدم خلاق باشه، یک بخشش برمیگرده به کودکی که تو چه کودکی داشته باشی. و به نظرم این در خلاقیت خیلی تاثیر میذاره. فقط کودکی شکل میگیره دیگه. در کودکی شکل میگیره و یک بخش عمده‌اش هم برمیگرده به این که تو چقدر اهل مطالعه، اهل تجربه، اهل دیدن و شنیدن باشی. ببین چی میگم؟ یعنی تو ممکنه من ممکنه به شخص کاراکتر خلاقی داشته باشم، ولی اگر به اندازه کافی تجربه و مطالعه در زمینه تخصصی مثلا اجرای زنده تلویزیونی نداشته باشم، نمیتونم خلاقیتی درش پیاده کنم، چون اصلا نمیدونم چه خلاقیتی به درد اون مدیوم میخوره. میدونی چی میگم؟ مثلا یه روزی ما تصمیم گرفتیم که یه کارگردان تلویزیونی داشتیم که اونم تئاتر خونده بود، کارگردانی تئاتر خونده بود. یه روزی من بهش گفتم که میای پخش زنده رو با نمایش شروع کنیم، چون من بازیگر تئاتر بودم. گفت چه جوریش؟ نشستیم صحبت کردیم، گفتیم مثلا موضوع امروز اینه، موضوع امروز پرخاشگری نوجوانه، موضوع امروز مثلا فلانه، بیا یه آیتم کوچولی نمایشی اولش اجرا کنیم، بعد از این که اینو اجرا کردیم بریم توی پخش زنده. اولش همه مخالفت کردن که نه تو پخش زنده نمایش اجرا نکنین، داستان میشه. گفتیم آقا این یک خلاقیتیه که ما میخوایم به خرج بدیم، یا میگیره یا نمیگیره. و گرفت و واقعا جذاب شد. خیلی از نظر من و از نظر حالا کسایی که مخاطب اون بودن بسیار جذاب شد، چون خیلی تلاش کردیم براش، دربارش مطالعه کردیم. یعنی همینجوری نیومدیم یه نمایشی بازی بکنیم اینا، نه، واقعا اگر اون روز من قرار بود که این نمایشی بازی کنم، از 1 هفته قبلش داشتم سناریوشو مینوشتم. میدونی چی میگم؟ همینه که میگم تو یک کاراکتر خلاق داری، حالا باید کاراکتر رو پرورش بدی،
باید کاراکتره رو پرورش بدی در اون زمینه تخصصی تا بتونی خلاقیتت رو اونجا پیاده کنی. خب یه بخشیشو داری میگی که با ورودی دیتا، حالا کتاب خوندن است، تجربه کردن است، زندگی کردن است، دیگه چه چیزهایی رو آگاهانه میتونی پیشنهاد بدی برای پرورش دادن اون خلاقیته؟ خوب دیدن و خوب شنیدن. خوب میبینی، خوب میشنوی. خود فرایند چطوری هی بهترش میکنی؟ میدونی تو ذهنم چجوریه؟ دوست دارم ببینم تو آدمی بودی که مثلا برای نوشتن اون آیتمه یا هر چیز دیگه سناریو رو که میخواستی بنویسی میومدی 0 تا 100 رو میرفتی، بعد شروع میکردی بازنویسی اول، دوم، سوم، نسخه نهایی میشد مثلا نسخه 5م، 6م، 7م، یا نه یه جور دیگه ای اصلا مسیر توسعه خود اون کاری که داشتی انجام میدادی رو تجربه میکردی؟ نه کلا این شکلی نبود که بنویسم هی بشه نسخه دوم، سوم، چهارم، پنجم. این شکلی نبود. نمیدونم چقدر حالا درست بود یا نه. همون نسخه اولی که مینوشتم، حالا همونو مثلا آره دیگه راست میگه، ادیت میکردم. آره ادیتش میکردم. خب موقع نوشتن چجوریه؟ میدونی دارم شیرجه میزنم توی چه چیزی؟ مثلا بخوام بگم، من خودم موقعی که میخوام یه چیزی رو بنویسم از این دست خوردش میکنم، تبدیلش میکنم به باکس‌های مختلف، بعد تازه شروع میکنم اونها رو هی نوشتن. بعد کنار هم تازه شاکله اصلی شکل میگیره، مثل یه معماری که اومده اون چیز رو خلق کرده نگاهش میکنم و بعد دوباره شروع میکنم حالا کلش رو یه سری تاچ کردن. دوست دارم ببینم تو هم این مدلی یا نه میخوای بنویسی میشینی 0 تا 100 رو شروع میکنی؟ نه اگر که قرار باشه که در واقع ماجرا تحقیقاتی باشه، مثل این کاری که ما تو تلویزیون میکردیم، اگر ماجرا تحقیقاتی باشه من تحقیق میکنم. یعنی درباره موضوعی که قراره بنویسم تحقیق میکنم. اولش از جوانب مختلف مثلا بررسیش میکنم. میگم خب این جامعه شناختیش اینجوری میشه، روان شناختیش اینجوری میشه، فلان این اینجوری از تمام ابعاد بررسیش میکنم. بعد دیگه از اون ذهن پرورش یافته‌ای که دارم استفاده میکنم برای نوشتنش. میگم خب حالا مثلا میخوایم درباره اضطراب بنویسیم، این دیتاها رو داریم، حالا این شکلی میشه با مزه ترین حالتش، این شکلی میشه دیدنی ترین حالتش. من این شکلی مینویسم. خودتو میذاری مرکز اون موضوع، از زاویه‌های مختلفش نگاه میکنی، فکر میکنی. آره. بعد که ذهنت به جمع‌بندی رسید بعد مینویسمش. شروع میکنی نوشتن. آره. خیلی جالبه. و من همیشه موقعی که میخوام یک اثری رو ارائه بدم، خیلی وقتا خودم رو میذارم جای مخاطب. یعنی وقتی میخوام یه اثری رو ارائه بدم میگم که خب شیرین تو اگر اینو ببینی لذت میبری، اگر اینو بشنوی کیف میکنی، نمیزنی بره جلو، قطعش نمیکنی. دائم پس خالق و مخاطب رو همزمان داری تجربه میکنی، هی برمیگردی. آره به نظرم ایده بدی نیست. خیلی خوبه. آره چون ما رو از این که در واقع فقط یک چیزی تولید کنیم که کرده باشیم رها میکنه. و واقعا به تجربه گرا بودن خودم خیلی افتخار میکنم، برای اینکه چیزهایی در زندگی به من بخشیده که اگر اون تجربه ها رو نداشتم هرگز اونا رو نداشتم، هرگز اون ارزش ها در وجود من نبود. من یه استاد تئاتر داشتم، بازیگری داشتم که همیشه به من میگفتش که گاهی وقتا فیلمای بدم ببین، گاهی وقتا کتابای بدم بخون که بدونی برای چی اون میگن بده، برای چی میگن اون فیلم خوبی نیست. میدونی چی میگم؟ حتی الان که ما فقط فیلم‌های خوب می‌بینیم به خاطر اینکه خب میدونید چون من همسرم مدیر سینماتک قلهک بودن، خودشون برای یک جماعت عظیم هنری فیلم برای یکی از جذابیتش اینه که ما همش داریم فیلم خوب می‌بینیم. خیلی شگفت انگیزه واقعا. من تجربه فیلم دیدم با اون بچه‌ها هم داشتم دیگه و نکته جذابه بعد فیلمه. آره یعنی ما میشستیم تو برنامه همون سینماتک فیلم میدیدیم، بعد میومدیم بیرون یا میرفتیم بالا دفتر بالا، میشستیم 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت همینطوری در مورد فیلم گپ زدن و خیلی فوق العاده است، واقعا فوق العاده است. میگن کسی که میخواد اجرا کنه مثل اون
چیزیه که دارن در مورد کسی که میره سراغ دوبله میگن تو صدات قشنگه میتونی مثلا دوبله شی، تو بچه پررویی میتونی مجری بشی. و من رو مخمه واقعا، چون فکر میکنم اینا ویژگی های خوبی هستن برای این آدم ها ولی کافی نیستن. بله. بیا هم بگو که برای اجرا چه چیزهایی یه نفر احتیاج داره. شعور. جدی میگم شعور خیلی چیز مهمیه. همین الان که گفتی چند تا تصویر تو ذهنم اومد. آره. مجری تلویزیونی یه برخوردی کرده، مهمون پا شده رفته. آره. درک و شعور از موقعیتی که تو در آن هستی خیلی مهمه. اینکه تو هرگز فراموش نکنی که میزبانی. میدونی چی میگم؟ اتفاقی که ما خیلی داریم میبینیم توی برنامه‌های تلویزیونی، یعنی فکر میکنه که چون مجریه و این مهمون الان اومده اونجا حالا به چالش بکشمش. تو میزبانی. تمام. با سواد بودن، ببینی اول نگفتم خوش صدا بودن، شعور داشتن، با سواد بودن، درک داشتن از موقعیتی که در اون هستن، بسیار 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 مطالعه کردن و صدای خوب و بیان خوب. یعنی تو ممکنه صدای بسیار خوبی داشته باشی اما بیان خوبی نداشته باشی، چیزی از فن بیان ندونی. و البته تصویر هم بسیار مهم. واقعا مهمه؟ من فکر میکنم مهمه. الان البته خیلی کمتر. نه الان خیلی کمتر مهمه، چون یه سری از دوستان اومدن تو ذهنم. خیلی کارت زشته که آدم رو مسخره میکنی حسین. مسخره نمیکنم واقعا. تو از من پرسیدی دیگه، من نظرم اینه. یعنی من فکر میکنم علاوه بر صدا، نمیدونم، بذار فکر کنم، شاید یکم خودخواهانه باشه که مثلا بگم این که تو آدم به لحاظ چهره زیبایی باشی یا قابلیت. نه، حرفمو پس میگیرم. چون الان یاد یک مجری افتادم که آدم ها میگن زیبا نیست، یک خانومیه و بسیار صدا و بیان خوبی داره. یعنی تو وقتی میشینی این حرف میزنه کیف میکنی از صداش. وقتی صداشو از رادیو میشنوی عشق میکنی، ولی وقتی تو تلویزیون میبینیش نه. آره، حرفم پس میگیرم. و ببین و سواد خیلی مهمه. خیلی مهمه که تو بدونی فن بیان، یعنی بدونی که کجا چطور صحبت بکنی، بدونی که چطور یعنی تو ممکنه مهمترین پیام دنیا رو داشته باشی اما بلد نباشی اونو به دیگران انتقال بدی. فن بیان دونستن به تو کمک میکنه که پیامت رو درست انتقال بدی، با صدای درست، با لحن درست، به شیوه درست. همه اینها خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه. چون الان مثلا من میبینم که یه سری‌ها دارن کلاس فن بیان و گویندگی برگزار میکنن. بله. و همش دارن بچه ها رو میبرن به سمتی که بگن و صداهاشون رو تغییر بدن. چند وقت پیش، چون من خودم دارم تدریس میکنم تو این زمینه، یک آقا پسری به من پیام داد، دایرکت داده بود که دقیقاً با این صدا که سلام خانم صمدی، آیا به نظر شما صدای من برای گویندگی مناسب هست؟ شیرین جان. بعد بهش گفتم، بعد بهش وایس دادم که درود بر شما، لطفاً اول با صدای خودتون من پیام بده تا من ببینم صدای واقعی چیه. بنده خدا ترور شخصیتی کردی. اول با صدای واقعی حرف بزنم. این یک اشتباهیه که بعضی از مجری‌ها انداختن تو ذهن آدم‌ها دیگه، اینکه همه باید با یک صدای. چرا؟ بعد تو برو نمونه های خوب کشورهای دیگر رو نگاه کن، ببین که چقدر دارن شگفت‌انگیز کار میکنن. نه همه نمونه های خوبشون رو. یعنی به نظرم این که میگم یه شعور باید داشته باشی تو این زمینه، همینه. شعور منظورم این نیست که آدم هایی که مثلا این کار نمیکنن بیشعورن، خدای نکرده. نه، یعنی درک از آن موقعیت داشتن.
یعنی تو بری بهترین این رشته رو ببینی، بهترین رو سرچ بکنی. اگر تو داری پادکست میسازی یا من دارم پادکست میسازم، آقا برم بهترین پادکست دارم ببینم دیگه، نه اینکه فقط سرم بکنم تو لاک خودم شروع کنم به کار کردن. بهترین نمونه ها رو ببینی، بخونی. خدا رو شکر الانم که دیگه خیلی راحت میشه همه چیزو سه با یه تاچ میشه همه چیزو سرچ کرد و همه چیزو دید. به روز نگه داشتنه، آموزش دیدنه، ورودی خوب دیتا داشتنه، اینا داره بهت کمک میکنه که هی بهتر و بهتر بشی. خیلی اوقات مسائلی که پیش بینی نشده است اتفاق میفته. توی برنامه تلویزیونی صندلی میشکنه، مهمونت میخوره زمین، یکی پشت صحنه اتفاقی براش میفته، روی استیج هستی، 1001 اتفاق اونور داره میفته. چجوری اینا رو تو مدیریت میکردی و میکنی؟ برای من که خیلی اتفاقات عجیب غریب، مثل اون صندلی که برای خدا رحمت کنه آزاده نامداری رو مثلا افتاد، برای من اون شکلی اتفاقای اون شکلی خیلی نیفتاده. ولی اتفاقای افتاده که مثلا مجبور بودم مدیریت بکنم. ماجرا اینه که تو باید تمرکزت رو در لحظه حفظ کنی و قدرت تمرکز داشته باشی که هم این طرف و حواست باشه هم اون طرف و حواست باشه. یکی از چیزایی که همین که میگم درک از موقعیت داشتن، یعنی تو فکر کن که یه روزی ما فکر کنم در یکی از روستاهای خراسان شمالی بودیم، صبح زود بود، پخش زنده برنامه صبح خیران شبکه 1. یه منقلی رو یعنی اومده بودن پیشواز ما با اسب و اسفند و اینجور چیزها، یه منقل اسفندی که آتیش بود و گذاشته بودن اینجا، پخش زنده بود و من دیدم که الان پای اسب اگر بره رو این اسب رم میکنه و همه چیز اونجا به هم میریزه. رفتم اینجوری کردم، منقله رو با دست برداشتم و قشنگ یادمه دستم گفت و سوختم و اینو برداشتم و گذاشتم کنار و گفتم که سلام، صبح بخیر، فلان، اینجوری اونجوری. وسط برنامه زنده. آره، یعنی تو باید تمرکزت رو حفظ بکنی، باید آرامشت رو حفظ بکنی و باید بدونی که در چه موقعیتی هستی. میتونیم بگیم خلاقیت تو این بخش ماجرا ارتباط مستقیم با هوش هیجانی داره؟ بله 100%. ببین یه نفر مثلا ممکنه که یک اتفاقی براش بیفته، حالا مثلا مدل نمونه آزاده که مثلا صندلی شکست و اینها، میتونست آزاده هول، حالا یه کمی هم البته هول کرد، میتونستم بگه وای چرا اینجوری شد فلان اینا، قطع کنین اینا، ولی خب به هر حال در نوع خودش کنترل کرد دیگه. آره. ماجرا رو کنترل کرد. یا خیلی از مجری هایی که میتونن این ماجرا رو کنترل بکنن. آره خیلی مربوطه به هوش هیجانی. خیلی خوبه. چه دغدغه‌ای وجود داشت که تو رو کشون سمت برنامه سازی؟ چرا همون مسیری که داشت پیش میرفت و ادامه ندادی؟ اجرا رو؟ آره. به خاطر اینکه احساس میکردم که در برنامه سازی آفرینش بیشتری وجود داره، فرصت آفرینش بیشتری در برنامه سازی وجود داره، ولی دیده شدن کمتر وجود داره. آفرینش برام جذاب تر بود. یعنی اگر به من میگفتن که خیلی خوب الان یه فرصت داری که بین اجرای تلویزیونی و کارگردانی یکی رو انتخاب کنی، من قطعا کارگردانی رو انتخاب میکردم. با اینکه حالا مثلا همکارام همیشه میگفتن دل بریدن از اجرا خیلی سخته، نمیدونم دیده نشد. مرکز توجهی. آره کاملا در مرکز توجهی، ولی چون فکر میکنم که معتقدم که آفرینش در برنامه ساختن و در کارگردانی و نوشتن خیلی خیلی بیشتر از اجراست، اون رو انتخاب میکنم. چه چیز شیرینی برای شیرین داشته؟ خیلی خوشمزه است. ببین من وقتی برنامه تولید میکردم میتونستم پشت صحنه باشم، هیچ کس منو نبینه، ولی ایده های خودم رو به معرض نمایش بذارم ایده های خودم و این خیلی برام جذاب بود. من یه برنامه میساختم به اسم یه روز خوب و همه برنامه ها انرژیک بوده کلن. آره یه برنامه میساختم به اسم یه روز خوب و ماجرا این بود که هر روز
در واقع یک روز کامل رو با یک آدم که شناخته شده نبود همراه می شدم و زندگی اونو برای آدما نمایش میدادم. مثلا یه روز یادمه که ما رفتیم سمت چهارمحال بختیاری، یعنی میرفتم آره ما رفتیم چهارمحال بختیاری و اونجا از ساعت 4 صبح با یک چوپان همراه شدیم و رفتیم بالای کوه، نمیدونم گوسفندا رو از آغل آوردیم بیرون و ما تصویر میگرفتیم و تمام زندگی اون آدم رو در یک روز نمایش میدادیم. حالا خب خیلی MP3 دیگه در چیزی که برای تلویزیون بشه نمایشش داد مثلا و این خیلی برای من جذابه. یعنی میدونی برای خود آدم هم یک آورده داره، یک ارزش ایجاد میکنه نسبت به اجرا از نظر من یک کار روتین هر روز است. یعنی تو همون اجرا هم تو اگر هر روز یه خلاقیتی به خرج ندی میفتی تو یک ورطه تکرار خسته کننده، ولی ساختن اینجوری نیست. بعد مثلا یه روز یادمه که رفتیم خوزستان و با یک پسری که گاو میش‌ها رو میبرد چرا همراه شدیم. یک روز رفتیم مثلا با یک کیسای جذابی. آره اینا رو پیدا می‌کردم. یه روز مثلا رفتم با یک آدمی که پیرترین نمدمال ایران بود مثلا همراه شدیم و یه روز زندگی اونو نشون میدادیم. یه روز زندگی یه کارگر، یه روز زندگی یه نمیدونم که از درشکچی‌های اصفهان و این خیلی برای من شگفت انگیز بود. ایده اولیه پروژه بر خودت بود یا سفارش؟ نه برای خودم بود. آره. چی وجود داشت این کرم تو وجود انداخته بود که زندگی آدم‌های معمولی رو در موردشون بدونی؟ به خاطر اینکه فکر می‌کنم آدم‌های معمولی گاهی وقتا، نه خیلی وقتا شگفت‌انگیزتر از آدم‌های شناخته شده زندگی میکنن و زندگی میکنن ولی کسی نمیبینتشون. به خاطر همین این آدم‌هایی که ما بهشون میگیم آدم معمولی برای من خیلی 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 جذابن. آدمی که صبح پا میشه میره گوسفندا رو میبره چرا، بعد چرا درسته یا چرا آدم بر چرا آخه چرا یه لحظه شک کردم آدم رو چرا گوسفنداشو میبره غذا بخوره. اون آدمه بعد صبح پا میشه میره تو کوه آواز میخونه، بعد میاد شیر میدوشه، بعد میاد با همسرش خوب صحبت میکنه، زندگی میکنن. یا خانمی که مثلا تو روستای شمال، من یه برنامه دیگه هم میساختم به مناسبت در واقع هفته کارگر، یه بار از طرف وزارت کار یک تهیه کننده بود که من باش کار میکردم. وزارت کار بهش پیشنهاد داده بود که برای هفته کارگر یه برنامه تلویزیونی بسازیم. بعد اومد به من گفت آقا ماجرای این که ما بخوایم نمیدونم هفته کارگر مثلا ببریم تندیس بدیم و حالا هی کارگرای نمونه رو معرفی کنیم، اونه که همه این کار رو کردن. نشستیم با یکی از دوستانم داریوش ربیعی که اونم بسیار نویسنده و ایده پرداز خوبیه، تهیه کننده خوبیه، صحبت کردیم. گفتیم چیکار کنیم چیکار نکنیم. گفتیم که بریم کارگرهایی رو پیدا کنیم که کار سخت انجام میدن و واقعا تو این هفته تولدشونه و بریم براشون تولد بگیریم. سورپرایز. حسین واقعا شگفت انگیز بود. یعنی من در اون برنامه من خودم پشت صحنه همچین اتفاقی تصور میکنم، خودم دارم گریه میکنم. من در اون برنامه نمیدونی چقدر شگفت زده میشدم. تو فکر کن ما رفتیم کرمان، رفتی و ماجرا این شکلی بود که من میرفتم به عنوان کسی که از تلویزیون اومده، میرفتم با اون آدمه، مثلا رفتیم کارگر معدن، یه کارگر معدن پیدا کردیم که من حالا خیلی بامزه است خیلی سریع اینو بگم که وقت پادکست گرفته نشه. من تا قبل از این برنامه معدن فوبیای جای بسته داشتم. این اگر من مثلا میذاشتی اونجا تو اون اتاق در رو از روی من میبستی من استرس میگرفتم. و ما رفتیم که مستند بسازیم از کارگر معدن و بعدم سورپرایزش کنیم براش تولد بگیریم. مجبور بودیم که 90 متر عمودی بریم زیر زمین از یک جایی که مثلا انقدر بود، اینجوری باید میرفتی زیر زمین، 90 متر عمودی بری زیر زمین. بعد من فوبیای جای بسته داشتم. به تصویر بردارم گفتم که خب تو میری داشتید میگرفتید این پایین رفتن رو؟ گوش کن، نگرفته بودیم هنوز. بعد کارگر گفت بیان، گفتم ما باید بریم اینو بگیریم. به تصویر بردارم گفتم خب من که میترسم که.
گفتم که مثلا مجتبی جان تو برو مثلا این تصویرشو بگیر رو حاشفم بزن و بیا. گفت من که نمیتونم. به اون تصویر بردارم گفتم تو برو. گفت من ناراحتی قلبی دارم. به صدا بردارم تو برو. گفت نه منم نمیتونم برم. با خودم گفتم که خب شینی صمدی تموم شد، فوبیاتو فراموش کن و برو پایین و یک چیز جدید تجربه کن که شاید هیچ وقت دیگه فرصت تجربهشو نداشته باشی. و باورت نمیشه من 90 متر عمودی رفتم زیر زمین و خودم رو برای هر چیزی آماده کردم. ببین این خلاقیت در زندگی دیگه. یعنی تو از روتین همیشگیت میای بیرون، اهل ریسک میشی. فکر کنم تشنه تجربه‌ای به شدت. یعنی میتونیم این مدلی اصلا بگیم که این تشنگیه داره به خلاقیت خوراک میده. آره خیلی زیاد، خیلی خیلی زیاد. فکر کنم خلاقیتم رو واقعا اگر آدم خلاقی باشم فکر میکنم خلاقیتم و مدیون تجربه گراییم هستم. بذار اینطوری بهش نگاه کنیم تا الان، چون چند تا چیز جالبی گفتی که من این مثل قطعات پازل دارم کنار هم میچینم. تجربه زیسته، یه جور دیگه دیدن و شنیدنه، تش لذت بردنه، خندیدنه، زندگی کردنه، خوراک خوب به خودت دادنه. آفرین. این که بگم خوب دیدن و خوب شنیدن همینه. خوراک خوب بده به ذهنت، نه خوراک عجیب غریبا. مثلا بعضی وقتا توی این گروه های مارکتینگ ایده پردازی وقتی داریم صحبت میکنیم که آقا مثلا ایده خلاق بده، مثلا میگیم ایده خلاق بده برای فلان محصول، چون تو خودت هم کار کردی دیگه. خیلی برای من عجیبه که بعضیا میرن سراغ ایده های عجیب غریب. حالا محصول رو ببریم بالای یک قله کوه، از بالای قله کوه محصول. در صورتی که من فکر می‌کنم خلاقیت در ساده ترین چیز هاست، در اینکه تو بتونی ساده ترین چیزها رو به شیوه متفاوت و با ارزش نمایش بدی. همیشه هم توی تبلیغات برامون اینجوری بوده. یعنی همیشه ساده ترین چیزها از نظر من جذاب بودن، ساده ترین هایی که به شیوه متفاوت ارزش گذاری شدن. و این نتیجه خوراک خوب دادن به ذهن دیگه. خوراک زیاد خوب دادن به ذهن. میتونیم بگیم که شیرین صمدی یه کتابخونه‌ای داره از محتواهای خوبی که دستچین کرده و توی اون کتابخونه نگه داشته. آره. و حالا وقتی که میخواد بیاد در مورد موضوعی متمرکز بشه از اونا داره الهام میگیره. آره خیلی خیلی درسته. چه ویژگی‌هایی وجود داره برات برای اینکه یه محتوایی رو انتخاب کنی بذاری توی اون کتابخونه؟ اصلا آگاهانه است یا خود به خود یه چیزی انقدر تو رو سر ذوق میاره میره تو ناخودآگاهت یه جای دیگه یهویی دره باز میشه خودش میزنه بیرون دوباره؟ آره این اتفاقا میفته، هم خودآگاه هم ناخودآگاه. فکر میکنم هر دوشه. ولی اون چه که من خودم توی کتابخونه میذارم معمولا اون چیزهایی هست که منو سر ذوق میاره و به میدونی چرا زندگی دارم اینو نزدیکتره. میگم؟ من یه دیالوگی در مورد پلیلیست داشتید. آها. خب این چسبیده تو سر من که تو آدمی هستی که سری چیزا رو برمیداری جمع میکنی. چی بود دیالوگا؟ الان خاطرم نی، برای چند سال پیشه. شاید هم اصلا توی برنامه خودتون بود، شما در مورد پلیلیست صحبت کردید. آره. خب همون اصلا گفتگویی که داشتید در مورد پلیلیست درست کردن و اینا، که من این تو ذهنم در مورد شخص تو ثبت شده که شیرین یه سری چیزا رو لیست میکنه، جمع میکنه. شاید واقعا تو حالا بهش فکر نکرده بود. الان تو باعث شدی که بهش فکر کنم. و این خیلی جذابه. چرا؟ چون حتی من دارم رگه هاش و رده هاش رو توی صحبت در مورد آشپزی کردن هم حتی میبینم که مثلا تزیین کردنش، خوشگل کردنش انقدر هست که اوکی با این المان ها یه لیستی مثلا تو ذهنت هست، با این المان ها میشه خوشگلش کرد. حالا این نیست، بودم یه نعنا میذارم. آره. این نیست،
اینو میذارم، آره این نیست، این تاچه رو مثلا. آفرین. انگار که این همین خلاقیت با چیزهای ساده است که من دارم بهت میگم. ارزش آفرینی با آنچه که در دسترسه. می‌دونی چی میگم؟ این که مثلا تو یه چیز ساده بهت بگم، این که وقتی مثلا یه کسی یه کار اشتباهی میکنه، مثلا تو دروغ میگی. چون من با دروغ کلا خیلی مشکل دارم، خیلی مشکل دارم. از نظرم بدترین چیزی که میتونه مقابل من باشه دروغه. مثلا تو دروغ میگی، یه حالت وجود داره که من میام بهت میگم که حسین دروغ نگو. یه حالتی وجود داره بهت میگم اگر دروغ بگی فلان و فلان و فلان میشود. یه حالت دیگه ای وجود داره که اون حالت خلاقانشه، مثل مولانا، مثل سعدی که میاد برای تو قصه میگه. دروغ چنان است و چنان است و چنان است و چنان. تو قصه ها رو میخونی میگی به چه باحال. خلاق بودن یعنی بتونی با قصه های شگفت‌انگیز زندگی رو تعریف بکنی. وگرنه راه صاف رفتن رو که همه بلدن که. اینکه تو این لیوانه رو بذاری اینجا رو که همه میتونن این کار رو انجام بدن. اینکه تو لیوانه رو چجوری بذاری اینجا مهمه. اینکه قصه بلد باشی مهمه. اینکه همیشه یه داستان شگفت‌انگیز. داری میبینی تو ذهنه. گاهی آره. برای همین قصه آدمای معمولی رو دوست داشتم تعریف آره. کنم. آره. برای همین الان تو حالا اولش این استایل بود، الان شده گفتگوهای شیرین آره. دیگه. دوست دارم یه سری آدما رو بیارم و اینا قصه هاشون رو تعریف کنن. ببین چی داره این داستان برای ببین تو؟ هر آدمی از نظر من یک کتاب زنده است. خب تو از نظر من یک کتاب زنده ای، ایشون از نظر من یک کتاب زنده است. هر کسی یک کتابه. یعنی ما لزوما نباید بشینیم کتاب رو ورق بزنیم. اون آدمه یک تجربه‌ای داره که من ندارمش، یک قصه‌ای داره که من ندارمش و اون به زندگی من بیشتر کمک میکنه اگر که دریافت من ازش درست باشه. می‌دونی چی میگم؟ دوست داری آدما رو هم حتی ورق بزنی، تجربه کنی. آره تا جایی که اجازه بدن خیلی برام شگفت انگیزه. حتی حالا نه لزوما آدم هایی که خیلی جذابن، آدم هایی که خیلی مهربانن. ما چون خیلی با پیمان گفتگو میکنیم درباره مسائل مختلف و پیمان واقعا آدم روشنیه و خیلی اهل گفتگوه. این بر من خیلی جذابه. یه موقع و های شنونده خوبی هم هست. خیلی این خیلی فکر خیلی میکنم زیاد. خیلی جذابترش هم میکنه و درک داره. یه موقع های من مثلا ناراحت میشم، مثلا میگم که آقا من به همه احترام میذارم، من اینقدر با همه مهربونم، چرا فلان آدم اومد منو اذیت کرد؟ بعد عصبانی میشم، ناراحت میشم. بعد پیمان میگه که خب مثلا اول عصبانیت منو آروم میکنه و اینا، بعد میگه که اون آدمی که با تو این کارو کرد یکم دربارش فکر کن. مثلا اون آدم زخم‌هایی داره که درمان نشدن، که فلانه که فلانه که فلانه. بعد به قصه اون آدمه میپردازه. اون آدمه یک قصه‌ای داره که داره با تو این کارو انجام میده و تو ببین چه آورده‌ای برای وجودت داره. یعنی خلاقانه نگاه کردن به ماجراهای حتی تلخ. این چی میگم؟ این که میگم زندگی رو خلاق پیش بردن یعنی همین. یعنی که تو بتونی از یک ماجرای تلخی که تا 1 ساعت پیش داشتی خودتو میکشتی براش که وای اینجوری اونجوری، یک آدمی کنارته که میاد خلاقانه به تو میگه نگاه کن این یه آورده‌ای برای وجود تو داره، این یه قصه‌ای داره. هر کسی یه قصه‌ای داره و قصه هر کسی تو زندگی به ما کمک میکنه برای بهتر زیستن، برای خلاق بودن در زندگی، برای اینکه این مسیر رو فقط صاف نریم. اصلا مدل کار کردن ذهن ما داستانیه، مسیریه، نقطه به نقطه نیست و انگار ثبت ماجراها، یادگیریه، بهتر کردنه تو دل همین قصه یک چیزی موندگار شده تو ذهنمون، قصه یک کسی موندگار شده. چون نمیدونم پیمان این مدل نگاه کردن به اون اتفاق تلخه رو بهت پیشنهاد داده بود دیگه، داشتی الان میگفتی و فکر میکنم داری میگه که یه ذره فاصله بگیر، کاملتر ببین. دقیقاً
تو وقتی اینجوری وای میسی مقابل یک کسی، فقط داری این آدمه رو میبینی، فقط داری اصلا این حادثه رو میبینی، این اتفاق رو میبینی. گش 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 گش. حالا میای بالا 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 بالاتر، حالا داری همه چی رو میبینی و این اون وسعت دیدیه که تو زندگی به تو کمک میکنه. آفرین فاصله بگیری. آره بذار اینطوری بهش نگاه کنیم. خلاقیتی که داری در موردش صحبت میکنی دائم داره بهت کمک میکنه برای حل مسئله، آره برای بالاتر بردن کیفیت تجربه، برای یه مدل جدید دیدن، شنیدن، لذت بردن، زندگی کردن. حالا داری میگی که یه جاهایی تو باید باز بیای، خلاقیتت این میشه که از اون مسئله‌ای که تو ذهنت جلوی دیدت فاصله بگیری، از یه زاویه دیگه بهش آره. نگاه کنی. حالا مثلا تو سینما به این مدل آببندی گاد ویو یا برد ویو مثلا میگی که بکش بالا، زوم اوت کن که ببینی تصویره پیرامونش چه اتفاقات و چه دنیا و چه قصه های دیگه‌ای در جریانه. دقیقاً. اصلا دیگه اون وقت ماجرا اونقدر برای تو بزرگ نیست که اینجا جلوی چشمت بوده. جزئیات دیگه هم فقط این جزئیات رو نمیبینی، میری کلیات رو میبینی. شیرین یک زمانی با تئاتر استارت میزنه تو اصفهان. آره. بعد کم کم تو همونجا میره سمت این که اجرای زنده انجام بده. بعد این میرسه به جایی که وارد تلویزیون میشه به عنوان مجری. بعد میاد میره سمت این که برنامه سازی کنه. بعد از برنامه سازی اصلا کلن از تلویزیون میاد بیرون. حالا اجرای بیرونی و اینا که همیشه بوده و هست و خواهد بود فکر کنم، چون واقعا فکر کنم توش واقعا جز خوبایی. مرسی، لطف داری. الان برنامه سازیه رو بیرون هم داری ادامه میدی. آره. دنبال چی اصلا؟ یعنی این مسیره رو آگاهانه داری پیش میری یا هی تو مسیر نه مسیر عوض میشه؟ ببین مسیر عوض میشه، یعنی مسیر زندگی من خیلی عوض شده، حتی همش توی یک زمینه کاری بوده اگر دقت کنی، ولی عوض میشه به خاطر اینکه یه دفعه سقف یک ماجرایی بر من پر میشه، ظرفش بر من پر میشه دیگه. میدونی چی میگم؟ یعنی مثلا من اصفهان کار تئاتر میکنم، با احترام به همه بچه‌هایی که دارن کار میکنن، یه جایی تموم میشه، چی کار کنم دیگه؟ سیراب میشه یعنی؟ نه، ظرفش برام تموم میشه، احساس میکنم باید کار بیشتری انجام بدم. بعد اینجوری میشه که همه سختی های زندگی رو به جون میخرم، پا میشم تنهایی میام تهران با شرایطی که پدر من ورشکسته شده، پول نداریم، بلند میشم اوایل جوانی با میشم میام تهران، خونه ندارم تهران، میرم تو پانسیون زندگی میکنم. برای چی؟ برای اینکه کمی بیشتر بدونم، آگاه تر بشم، در یک ظرف بزرگتر خودم رو محک بزنم. برگشتی باز با همون تجربه گرا بودنه. آره، وقتی داری میگی که ظرفش برام پر میشه، انگار این مدلیه که خب تو این لیست تجربیاتی که الان تو این لحظه دوستشون داشتم، بازیگری تئاتر تیکه رو خورده. بعد حالا صرفا هم اینطوری نبوده من برم یه نمایشی بازی کنم. بله. داشته قشنگ پول می آورده، دیده شدن، خیلی حسای مختلف. آره همه چی داشتی همزمان تجربه میکردی کنارش دیگه. خب تجربه جدید، یه چیز جدید، یه تجربه جدیدی که یک ارزشی به زندگی تو اضافه کنه، یه چیزی یادت بده، یه چیز بیشتری یاد بگیری. مثلا تو میری شبکه استانی اجرا میکنی، مثلا شبکه اصفهان که حالا من خودمو مثال میزنم، یه استودیو مثلا انقدی میری اجرا میکنی، هر روز میری اجرا میکنی و جایی دیگه برای خلاقیت وجود نداره. ببین برای آدمی مثل من که بازم هر روز با شرایط سعی میکنم خودم با شرایط
در واقع سعی میکنم به تکرار نیفتم. وقتی به تکرار میفتم برام زنگ خطره، میگم اوه دیگه بس، دیگه به تکرار افتادم. ببین چی میگم. و من اهل نگه داشتن آب باریکه های زندگیم نیستم که بگم حالا اونو آب باریکه نگه دارم بعد برم از این پل رد شم. نه، آب باریکه رو قطع میکنم بعد میرم رو پل، میرم رد میشم، میرم سمت دریا. گاهی این درسته و گاهی خیلی اشتباهه. یعنی گاهی تو باید آب باریکت رو نگه داری. ببین چی میگم. مثلا شاید باید نگه داری که پولت قطع نشه. ولی من به ناگهان همه چیز رو قطع کردم و اومدم تهران. کار میکردم همچنان اصفهان، چون یادم با سختی میرفتم اصفهان رو برمیگشتم و اینا. تو خوابگاه نمیتونستم بخوابم چون همزمان هم بعد میرفتم اصفهان کار. یعنی یک زمانایی بود که من اینو میگم برای اینکه آدم‌هایی که صدای ما رو میشنون و تصویر ما رو میبینن فکر نکنن این دختری که الان نشسته اینجا داره صحبت میکنه و میگه زندگی رو زیبا ببینید، خلاق باشید و هنرمندانه زندگی کنید، نفسش از جای گرم در میاد. نه، من خوابگاه زندگی میکردم و وقتی که اومدم تهران خیلی شرایط برام سخت بود. من خونمون یک خونه قدیمی خیلی باحالی توی اصفهان بود، از اینایی که وسط خونه حوضه و دورش اتاقه و اینا. یه اتاقی داشتم که فکر کنم اتاقم 70 متر بود، مثلا اتاق خودم 70-80 متر. اومدم تهران، رفتم توی خوابگاه در یک اتاق 8 تخته، در یک اتاق 10-15 متری و با 8 نفر تازه اتاق 8 مشترک تخته. شدی. بعد اون موقع هنوز برای اصفهان برنامه کودک می چند نوشتم. سالت بود؟ من سال 87. چند سالم میشه؟ الان 39 سالمه. چند سالم میشه؟ چند سالم بود واقعا؟ 63 دیگه. آره 63. خیلی 24 سالگی بودی. آره 23. خودش خیلی عجیبه. 23-4 سالگی. 23-4 ساله دهه 80 با 23-4 ساله الان زمین تا آسمون فرق داره. حتی الان من طرفدار بچهای الان خیلی منم هستم. بیشتر طرفدارشونم. اصلا اینجوری نیستم که بگم بچه خیلی دهه 80. یعنی دارم میگم 24 ساله دهه 80 نسبت به 24 ساله الان 10 برابر ترسوتر، محافظه‌کارتر. یعنی ببین حسین، مهاجرت کردن از نقطه امن خودش خیلی ماجرای سختیه. بعد یه چیزی هم وجود داره. ببین الان باز داریم میگیم بچه 24 ساله الان تجربه زیستش نسبت به زمانی که من و تو 23-4 ساله بودیم خیلی کمتر بوده. تجربه زیستم بچه‌های الان چشم باز کردن ورودی دیتا و داده داشتن. ما این شکلی نبوده. دقیقاً. برای همین ترس ها سقفش بلندتر می شده، خواسته ها سقفش کوتاه‌تر می شده. دنیای پیرامونمون دنیای خیلی بزرگتری. حتی حالا فکر کن تو این شرایط ترس و خواستن من مهاجرت کردم، از شهرستان اومدم تهران. قطعا مخالفت هم بوده دیگه. مخالفت هم بوده، پول نداشتم، اومدم رفتم خوابگاه زندگی کردم. یعنی من وقتی که مجری شبکه 1 شدم، مجری مستر شبکه 1 شدم، من تو خوابگاه زندگی میکردم. راننده که میومد دم خوابگاه دنبالم، اون موقع یه خوابگاه، اولی خوابگاهی که رفتم تو خیابون خارک بود توی تهران. بعد یه خوابگاه رفتم تو خیابون جردن که یه در خیلی بزرگی داشت. اینا راننده برنامه صبح خیران که میومد دنبال من هر روز میگفت چقدر خونتون بزرگه خانم صمدی. میگفت اسمم یادم، گفتم آقای فلانی اینجا خونه من نیست، اینجا خوابگاهه و من در اینجا یک اتاقی دارم، یه تختی داره. و باورش نمیشد. یعنی صداقته براش باور نکردنی بود. و رفته به همه گفته بود خانم صمدی یک خونه بزرگی داره. با این شرایط، یعنی تو همون شرایط هم من سعی کردم که خلاق زندگی کنم و این برای خودم قابل تحسینه. یعنی وقتی بهش فکر میکنم میگم آفرین شیرین. یعنی تو لحظاتی که من فقط 20,000 تومان پول ته حسابم بود و این مدلی هم نبودم که کمک بگیرم از که الو فلانی، الو فلانی، الو فلانی، الو مامان، الو بابا. اصلاً با همون 20,000 تومانه می اومدم بیرون. اصلا نمیگم این چیز درستیه ها، نمیگم این عمل کرده درستیه، دارم شرایط خودم رو توضیح میدم. با همون 20,000 تومانه می اومدم بیرون، میرفتم تو پارک قدم میزدم، از پاییز لذت میبردم. جدی میگم. اینو گفت چقدر پاییز خوشی، با خودت رو بارون. و بعد مثلا میرفتم یه ساندویچ مثلا خیلی ارزون میخوردم یا یه آشی میخوردم و تمام، و میرفتم خوابگاه و به این فکر میکردم که خب حالا چی کار کنم که بتونم پول در بیارم.
الان که سرگرم پادکست تصویری گفتگوهای شیرین هستی، چه چیزی رو داری دنبال میکنی؟ کنجکاویه، ماجراجوییه، تجربه کردنه؟ جدا از اون بخش قصه آدم ها رو شنیدن، دیگه توی چه بخشیه؟ ببین، ماجرای پادکست گفتگوی شیرین در واقع چون من و پیمان با هم داریم این کار رو انجام میدیم، برای هر دومون این شکلیه که این پادکست هم به خودمون هم به دیگران کمک کنه که بیشتر بدونیم. این خیلی به نظرم نکته مهمیه. چی بدونیم؟ هر آنچه که باید بدونیم درباره زندگی. میدونی؟ آگاهی دادنه. مثلا ما یه اپیزودی داشتیم درباره فوتبال بود و من اصلا آدم فوتبالی نیستم. هیچی درباره فوتبال نمیدونم. هیچی نمیدونم. فقط مثلا فوتبال ایران که باشه با یک کشور دیگه خوشحال میشم تماشا کنم و ایران ببره. و هیچی دیگه نمیدونم. به خاطر این پادکست من کتاب خوندم. چند تا کتاب نشستم خوندم. در مورد فوتبال؟ آره، درباره فوتبال. نشستیم یه عالمه مستند دیدیم درباره فوتبال که مستند بکامو نمیدونم دیدم. خیلی مستند خوشگلی. آره، یه مستندی هم بود درباره آرسنال، اونم مستند خیلی جذابی بود. این آگاهی خودمو بیشتر میکنه دیگه. این آگاهی منو بیشتر میکنه. اون وقت من میتونم حالا به دیگران بگم شما هم بیاین بدونین، شما هم بیاین کنار ما باشین. و قرار نیستش که من بشینم متکلم وحده باشم و هی یه چیزی رو بگم میدونین اینجوریه، این کارو بکنید، این کارو نکنید، بایدها نبایدها. نه، مثل اینه که من یک تجربه‌ای به دست میارم و اون تجربه‌مو با دیگران به اشتراک میذارم. حالا کسی که دوست داره تجربه ها رو میگیره، تو زندگیش به کار میبنده. کسی هم که دوست نداره که دوست نداره دیگه. ما با کسی که پادکست گوش نمیده، کسی که نمیخواد ارزش افزوده‌ای برای زندگیش داشته باشه، کاری نداریم واقعا. روی سخن ما و نگاه ما به آدم‌هایی که دوست دارن چیزهای جدید در زندگیشون یاد بگیرن. داری میگی گفتگوهای شیرین قراره تبدیل بشه به تجربه‌هایی برای شنونده ها و بیننده هاشون که بخشی از تجربه زندگیشون بشه. بله. حالا با موضوعات مختلف. یه نفر علاقه‌مند موضوعا رو چجوری انتخاب میکنین؟ قلقلک شخصیه؟ آره، هر کدومش یه جوری انتخاب میشه. واقعا هر کدومش یه جوری انتخاب میشه. مثلا موضوع پلیلیست موضوعی بود که همیشه برای خود من جذاب بود که چرا آدما توی خونهشون جواد یساری گوش میدن بعد میان بیرون ادای بتهوون در میارن. یا چرا آدما پنهان میکنن که تو پارتی با هر موزیکی میرقصن ولی مدام دارن میگن که ما میخونن. اصلا یه چیز مثل همین موزیکی هست که افتاده تو مغزم. نه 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 نه. چرا مثلا این شکلیه؟ یا مثلا ماجرای فوتبال این شکلی بودش که پیمانم فوتبالی نیست دیگه. پیمانم اصلا فوتبالی نیست. یه بار یه دوستی داشته به اسم پیمان ناجی که حالا اینو تو پادکست هم گفتیم که مثلا یه روز پیمان بهش گفته آقا چقدر تو فوتبال نگاه میکنی؟ اون به پیمان گفته تو هیچی نمیفهمی. آره، گفته تو هیچی نمیفهمی، فوتبال عین زندگیه. و این شد که ما بریم واقعا سراغ این که بزرگترین نمایش جهان فوتبال. یا مثلا ماجرای PMS که من میخوام کار کنم، ماجرایی که خودم باهاش یعنی دست به گریبانم، یعنی ماجرای مهمیه به نظرم PMS و این ماجرای پریود شدن خانم ها و اینکه دیگران باهاش چه رفتاری داشته باشن، پارتنرت، آدم ها، این هورمونی که میریزه به هم و همه چیز رو عجیب غریب میکنه. این به نظرم مثلا موضوع مهمیه. در واقع هر موضوعی که فکر میکنیم خودمون رو به چالش میکشه یا جامعه رو به چالش میکشه سعی میکنیم اصلاح میکنم. هر موضوعی که خودمون رو به چالش میکشه میایم اون رو بررسی میکنیم. فکر میکنم اصلا بحث چالش هم نی، هر موضوعی که فکر میکنیم چیزی در موردش نمیدونیم. آره، این خیلی نکته. چون این تشنه فهمیدن و یاد گرفتن و اینا رو تو صحبتات متوجه شدم. آره دربارش نمیدونیم. مثلا ما یه اپیزودی رفتیم درباره با این عنوان هورمون پادشاه بدن. واو. که اصلا هورمون چه میکنه، در هورمون ها چه میکنن در بدن ما. و برای خود من بسیار شگفت انگیز بود اون چیزی که تونستم یاد بگیرم از مهمونمون، حالا اون چیزایی که مطالعه کردیم، اونایی که خودم میخوندم، پیمان بهم میگفت، خیلی شگفت انگیزه. و خب همونه، وقتی یه چیزی برای تو شگفت انگیز باشه احتمالاً برای یک بخشی از مخاطبان هم اینطور خواهد بود دیگه. 100%.
بریم جمع‌بندی کنیم. بریم. خلاقیت رو شیرین صمدی در زندگی کردن میبینه، تجربه زیسته، یه جور دیگه به چیزای ساده نگاه کردن، لمسشون کردن، لذت بردن ازشون. دائم میفته توی ماجراهایی که میخواد کیفیت زندگی خودش رو باشون بالاتر ببره. بله. اگر موضوعی رو نمیبینه، نمیدونه، میره سمت این که ببینه، بدونه، یاد بگیره. آزمون و خطا میکنه، تحقیق میکنه. عاشق روایت و داستانه. دوست داره قصه پشت هر چیزی رو هم بله. متوجه بشه. برای همین یه جایی خیلی اوقات حتی از موضوعات فاصله میگیره، از دورتر بهشون نگاه میکنه تا بتونه دنیای کاملتری رو ترسیم کنه. دیگه چه چیزایی تو خلاقیتش وجود داره اگه بخوای در موردش حرف بزنی، فکر کنی؟ خوشحال زندگی کردن خیلی برای من مهمه. خوشحال زندگی کردن. که معنیش چی میشه؟ خوشحال زندگی کردن همین. که چطوری خوشحال‌تر داری زندگی میکنی؟ ساده گرفتن، خلاق بودن و همه چیز رو شگفت‌انگیز نگاه کردن. از زنده بودنت راضی؟ آره. آره. ازش لذت میبری؟ آره. یه زمانی رسیدم به اینکه از زنده بودنم راضی نبودم اما الان راضی. مدت هاست. چی رو عوض کردی که عدم رضایت تبدیل شد؟ دیدگاه همو نسبت به زندگی عوض کرد. برای همین حتی داری میگی که روزی اگر بیدار میشم حالم سر جاش نباشه، کار اولی که میکنم اینه که میرقصم. یه کاری کنم. حالا آره. الان مثال رقصیدنه، آره. ولی یه کاری کنم که حالم تو روزه بله دقیقاً. دگرگون بشه. چرا؟ بله. چون متوجه شدم اگر لذت ببرم، اگر راضی‌تر بشم، خوشحال‌تر بشم، کیفیت زندگی میره بالاتر. زندگی و خلاقیت هم که مساویه هم داشتی آره. میگفتی، کیفیت خلاقیت هم میره بالاتر. آفرین، خیلی خوبه. و حسین یک ماجرایی که باز زندگی رو شگفت‌انگیزتر میکنه زیاد به طبیعت رفتنه. تو زیاد میری؟ آره. مثلا یه موقع‌هایی من به پیمان میگم طبیعت خونم کم شد بریم. من چون سفری اصلا نیستم. چرا؟ من به شدت و اصلا هم این شکلی نیستم. ببخشید حالا تو جنبندی هم هستیم. نه اتفاقا جذابیتش همینه که میریم اصلا هم سراغ این یه شکلی چیز. نیستم که بریم سفر، بریم هتل فلان و اصلا ما چند وقت پیش رفتیم لرستان با 2 از دوستای خوبمون، من و پیمان و 2 از دوستای خوبمون رفتیم چادر زدیم کنار چشمه. قشنگ طبیعت بوده پس دیگه. آره رفتیم چادر زدیم. یه جای دیگه مثلا رفتیم یه درچه اونجا چادر زدیم. یه جای دیگه مثلا رفتیم با تور، رفتیم جنوب، رفتیم توی هتلی. نمیدونم، همون تجربه. من فکر میکنم که یک بخش از غم، قصه، ببین من نمیخوام اصلا منکر آنچه که در جامعه وجود داره بشم. نمیخوام منکر ناامیدی که در جامعه وجود داره بشم. اصلا به هر حال خودم سال گذشته در بطن همه بله. ناامیدی ها و اتفاقات بودم و تجربه کردم این ماجرا رو. اصلا نمیخوام کسی که صدای منو میشنوه یا تصویر منو میبینه فکر کنه که من دارم منکر آنچه که وجود داره و در جریانه بشم. من میگم به خودمون برسیم. حالا که هیچ چیزی درست نیست. ببین من یه کتاب میخوندم برای امید که میگفت در این زمانه قهرمان کسیه که توانایی آفرینش امید داشته باشه در جامعه‌ای که ذره امید در اون وجود نداره. میدونی؟ من میگم خودمون رو رها نکنیم. خودمون رو به دست آنچه که داره اتفاق میفته نسپاریم. من سال گذشته میتونستم در غم و غصه خودم بمیرم و میتونستی تمام الان و مهاجرت افسرده کرده بشم باشی. و مهاجرت کرده باشم. یک بخش عظیمیش پیمانه که بسیار همراه خوبیه و به من کمک کرد که خودم رو دوباره پیدا کنم و یک بخشش هم مربوط به خودمه. نمیتونم منکر بشم که خودم خیلی تلاش کردم. خب
از بحثمون جدا نشیم. من فکر میکنم که یک بخش از ناامیدی، غم و افسردگی ما جدایی از طبیعته. دیدی یه روز که میری بیرون آفتاب بهت میتابه، میگی آخیش، آفتاب نمیبینیم. نمیریم توی طبیعت، میریم طبیعت، میریم صدای رودخونه گوش کنیم، اسپیکرمون رو میبریم با خودم گوپس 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 گوپس. بابا یه روز صدای رودخونه بشنو، صدای این باد که میره توی برگای تبریزی رو گوش کن. یه روز اصلا برو صدای قورباغه ها رو بشنو. یه روز برو واسه صدای باد تو طبیعت فرق داره با صدای باد تو فضای شهری. صدای باد رو بشنو. و این مثل اینه که تو برمیگردی به گذشته خودت، به اجداد خیلی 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 قدیم خودت که در طبیعت زندگی میکردی. یه موقعی میگی یه چیزی کمه، نیست، حالم خوب نیست. ولی تو طبیعت که میری یه گل میبینی، یه صدای باد و برگ و رودخونه که میشنم، میگی آخیش عجب روز خوبه. انگار برگشتی به طبیعت خودت، به اون فطرت خودت برگشتی و این خیلی ماجرای مهمیه برای خوشحال بودن. و به خدا پولم نمیخواد. این شکلی نیست که پول بخواد. الان بعضیا میگن اگه ما هم پول داشتیم میرفتیم سفر. نه، دم خونه‌تونم درخت هست. حالا ما دم خونه‌م من هپی رو هر روز میبرم بیرون دستشویی کنه، کلی درخت میبینم، خاکم میبینم، برگم میبینم، با مردمم معاشرت میکنم. و باید اول فکر می‌کنم خودمون اول به خودمون برسیم. آره. یعنی اول به خودمون برسیم، حال خودمون رو خوب بکنیم. چون خیلی اوقات تو ممکنه هدف تو این رو بذاری که خوشحال کردن دیگری باشه و با اون کار خوشحال نباشی. آفرین. مثل خیلی از کسایی که ازدواج میکنن و به فنا میرن، هی تلاش میکنه اونو خوشحال کنه، هی تلاش میکنه اونو راضی نگه داره، همش نگاهش به دیگریه. خودش این وسط داره پر از رسوبات غم انگیز و ناراحت کننده. اول خودمون رو خوشحال کنیم، بعد دیگرانو. و فراموش نکنیم که ما داریم در یک جامعه زندگی میکنیم و خوشحالی ما در گروه خوشحالی دیگرانه. یعنی واقعا اینو نباید فراموش بکنیم. درسته. هر کاری از دستمون برمیاد برای همدیگه انجام بدیم. هر کاری، حتی اگه این باشه که من برم یه نفر تو خیابون ببینم که امروز حالش خوب نیست و بهش بگم چقدر تو خوشگلی. سوال آخرم بپرسم و تمامش کنیم. اصلا این برنامه رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ پیمان. چرا؟ به خاطر اینکه بسیار در زندگی من نقش مهم، مثبت و ارزش آفرینی داشته. واقعا اغراق نمی کنم اگر بگم که عزیزترین، دوست داشتنی ترین و خلاق ترین آدم زندگی من پیمانه. شریک جرم خوبی است. عالیه، اصلا بی‌نظیره و امیدوارم که همیشه خوشحال باشه، همیشه حالش خوب باشه و از زندگیش لذت ببره. خیلی دوستش دارم، خیلی زیاد. خوش به حالش. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پس برای اینکه با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم، ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.